به نام خدا. با عرض سلام مجدد خدمت شما بینندگان ارجمند، به تشریح آیه شماره 154 از سوره دوم قرآن میپردازیم. امیدوارم که مورد قبول و استفاده شما قرار بگیره. موضوع این آیه دوام حیات نوع بشر در قالب اعمال انسان است، که ما حیات جسمانی داریم که جسم ما دارای حیات می شود، و حیات روحانی داریم که در هر دو حیات یک عاملی به نام اعمال ارادی ما قرار داره که حیات ما با اون شناخته و اندازه گیری می شود. با تشریح این آیه به مفاهیم بهتری و عمیق‌تری از این موضوع آشنا خواهیم شد. ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون. و نگویید و نخوانید و چنین باور ندارید که آنانی که به قتل میرسند در راه خدا اموات و مردگان محسوب میشوند، ولیکن ایشان زندگان محسوب میشوند، ولیکن بر آن شعور نخواهید داشت یا اون رو دریافت نخواهید کرد. این آیه مبنای یکی از بزرگترین و طولانی ترین مباحثی است که جهات چند بعدی عرفان و منطق مربوط به حکمت و فلسفه و همینطور حکمت الهی رو در ارتباط با ذهنیت و تعقل انسان در بر میگیره. قبل از آن که به تشریح این آیه پرداخته بشود، لازم است که واژه‌های کلیدی این آیه ترجمه و تشریح بشود، و آنگاه ارتباط مفاهیم این معانی با مفاهیم آیه بهتر قابل تطبیق و نتیجتاً ادراک خواهد بود. لا تقولو، نگویید. قبل یک ریشه ایست که باید بررسی بشود. یقتلو ریشه قتل و سبیل و همینطور الله و سبیل الله، سبیل الله، و واژه میته، موت و اموات، واژه حی و احیا و همینطور واژه شعور از ریشه شعره، واژه های کلیدی مهمی است که تا حدودی در جزئیات بایستی که بررسی بشود تا مفهوم این آیه روشن‌تر بتواند که بیان بشود. قبلا به معنای گفتن، گفتگو کردن، سخن گفتن، نامیدن، اشاره کردن، صدا کردن، خواندن، نام نهادن، کلام به عنوان اسم و کلامیدن به عنوان فعل، همینطور به عنوان سخن، اظهار، ابراز، گفته شده، چیزی که گفته شده و بیان شده، همینطور تبریک و تهنیت، مکالمه کردن، گفتگو کردن، و به معنای فاعلی گوینده و سخنگو، اینها معانی است که در ارتباط با ریشه قبله، ریشه گفتن در زبان عربی داریم.
یک واژه دیگری در این آیه به کار رفته که فی سبیل الله، سبیل از ریشه سبلا به معنای علت، به معنای موجب و به معنای جهت و سمت و سو. جهت به معنای علت منظور هست و همینطور به معنای دلیل و راه و روش، راه معمولی، راه، مسیر، طریق، جاده و همینطور به معنای واجب و لازم، یک امری که هم موجب می شود، هم علت می شود، هم دلیل می شود، هم روش رو نشان می دهد و روش و دلیلی است که و موجبی است و علتی است که واجب هست. یعنی اگر که اون علت وجود نداشته باشه، جایگزینی برای اون علت موجود نیست. مثلا ما می گوییم که فرض بفرمایید که حرارت خورشید باعث بخار شدن آب دریا میشه. این باعث شدن یا دلیل بودن یا علت بودن یک علت واقعی است، ولی علت انحصاری نیست یا علت واجب نیست یا علتی نیست که فقط حرارت خورشید بر آب باید بتابد که آب بخار شود. هر حرارتی که به آب اصابت بکند، وارد بشود، باعث تبخیر آب میشود. اون وجوب انحصاری در این مثال وجود ندارد، ولی سبیل و ریشه سبل علت و موجب و دلیل و باعث وقوع یک امر که وقوع اون امر در انحصار و در وجوب این اتفاق قرار داره. یعنی جز این از هیچ طریق دیگری محصول اون سبیل تحصیل نمیشه. یعنی فرض کنید که فقط خورشید بتواند که آب رو گرم بکند، هیچ وسیله گرم کردن دیگری نتواند که این علت رو تأمین بکند، اون وقت میگوییم که اون وجوب علی وجود دارد. موضوع سبیل علتی است که یا موجبی است یا باعثی است که در این باعثی که باعث حدوث می شود یک علیت انحصاری وجود دارد و اگر اون علت نباشد اون معلول ایجاد نمی شود، انحصار علت وجود دارد. در متن آیه خواهید دید که چرا روی این موضوع تأکید می کنم. روش دستیابی به یک امری رو سبیل می گویند و چگونگی و روش رسیدن به یک چیزی رو سبیل می گویند. مسئولیت رو همینطور سبیل می گویند. لحاظ و نوع اقدام و انجام یک امر سبیل نامیده میشه. قول و قبول تعهد، گفتن تعهد و قبول کردن تعهد هم سبیل نامیده میشه. تعهدی که در راه خدا باشه، مربوط به خدا باشه. در مسیر رسیدن به خدا قدم برداشتن سبیل محسوب میشه. سبیل راهی است که به طرف خدا میره و منتهی به خدا میشه. به دوش کشیدن و حمل بار پیام خدا، یعنی آدم وقتی که پیام خدا رو به دوش میکشه و این پیام خدا رو که به دوش کشیده حمل میکنه، به حمل پیام خدا سبیل میگویند. یعنی سبیل در واقع محملی است که محموله این محمل پیام خداست، امر خداست که در اونجا امر خدا در واقع به مقصد میرسه یا حمل میشه، به نتیجه میرسه. ابن سبیل به مفهوم مسافر در راه و روش معنی میده. از همین واژه و ریشه آن واژه سلسبیل ساخته شده که به معنایی که از دو جمله ساخته شده، سل یعنی بپرس و سوال کن، علت جویی کن، علت یابی کن، درباره آن بگو
و سبیل که به معنای روش و علت و طریق و مسئولیت و چگونگی معنی می دهد. بنابراین سلسبیل به این معنا می شود که از راه و از چگونگی راه و از شرایط راه بازگو و بگو که راه چگونه است، شرایط راه چگونه است، از راه سوال کن، از راه بازگو. همینطور سلسبیل به معنای آسان، به معنای شیرین و جریان آب سریع و پرقدرت رو هم سلسبیل میگویند. یعنی از خدا و از مسیر طریق رسیدن به سرچشمه جوشان و فواری رفیع و بلند مایه هستی و آب حیات رو جویا شو و سوال کن. سلسبیل یعنی که بپرس که طریق خدا کجاست، این فواره جوشان آب حیات کجاست، یک چنین معنایی میدهد. به همین دلیل سلسبیل در قرآن نام چشمه آب حقیقت و بقا و حیات در بهشت معنی شده. واژه دیگری که در این آیه بسیار مهم به نظر می رسد واژه حی است، که حی به معنای زندگی، به معنای حیات، به معنای زنده بودن و زندگی کردن معنی می دهد. معنی دیگری که هم مرتبط با این موضوع از هم می تواند غیر مربوط باشد، مفهومش شرم کردن و ابا کردن و خجالت کشیدن است. خجالت کشیدن از حیات بخشیدن، یعنی ارتباطش با موضوع حیات فقط شرم نیست که بگوییم که معنی شرم می دهد، حیا به معنای شرم، بلکه حیا به معنای شرم به این عنوان معنی می دهد که از حیات بخشیدن چیزی شرم داشتن، از ایجاد چیزی، تولید چیزی شرم داشتن رو از همین واژه حیا استفاده می کنند و به معنای ابا و خودداری و انجام ندادن معنی می دهد. حیا همینطور، حیا همینطور به معنای به سر بردن شب در بیداری معنا میدهد، مثل شبهای احیا که شبهای تا صبح بیدار ماندن، یعنی زنده بودن در شب. اگر خواب رو مردن بگیریم و زنده بودن رو در مقابل خواب محسوب بکنیم، نخوابیدن و شب رو به سر بردن و شب نشینی، نشستن در شب رو به جای خوابیدن احیا میگویند. از همین ریشه تغذیه و تقویت خاک رو هم احیا میگویند، زنده کردن میگویند، که خاک در ادبیات اسلامی میتواند مرده باشد، میتواند زنده باشد. خاکی که مرده است با خاکی که زنده است در یک چیز تفاوت میکنند، که خاک مرده اثری به وجود نمی آورد، محصولی و ثمری به بار نمی آورد. خاک میته است، خاک اموات است، خاک مرده است. اما خاک زنده خاکی است که در این خاک ثمر به وجود میاد، میوه به وجود میاد و آثار حیات به وجود میاد. تغذیه کردن و تقویت کردن خاک رو احیا میگویند. همینطور احیا به معنای زنده نگاه داشتن معنی میدهد، یا جان کسی رو حفظ کردن و در واقع مرگ و نیستی رو با دقت جراحی کردن و خارج کردن، یعنی عامل مرگ و موت رو از بین بردن، او هم احیا نامیده میشه. تواضع و شرم‌آوری، او هم حیا نامیده میشه و در مقابل او همین واژه حیا هم معنی بیشرمی میدهد هم معنی شرم میدهد. بستگی به این دارد که در چه جمله و عبارتی از اون استفاده بشود.
که توضیح درباره این ما رو از بحث اصلی خارج میکنه. با دقت و تخصص چیزی رو از چیزی خارج کردن هم احیا نام دارد. در حالت و شرایط منکر بودن، یک امری رو انکار کردن، او هم از همین جوشه حی استفاده میشه. وسیله ابقاء حیات داشتن هم حی محسوب میشه. واضح و روشن و شناسا بودن، عمر طولانی و محفوظ داشتن، تسلط داشتن، از شر شیطان دور بودن و افتخار و شرافت داشتن، و در مقابل موت که عدم بقا و از دست رفتن معنی می دهد، حی به معنای دریافت کردن سود، به معنای حیات و زندگی، حیات نوبخشیدن، شخم زدن و محصول پذیر کردن زمین هم از همین واژه زنده و زنده کردن و زنده بودن استفاده می شود. خودداری کردن و تحت تأثیر و تحریک شرم و خجالت قرار گرفتن و به اون لحاظ کاری رو انجام ندادن هم حیا از همین ریشه حی نامیده می شود. علت این که بعضی از واژه ها رو در آغاز کار با این تفصیل بیان می کنم به این خاطر هست که نه این باشد که واقعا زبان عربی برای یک واژه این همه معنی داشته باشد، اما مجموع اینها رو اگر که در هم افشرده کنید و مخلوط کنید و یک شیره واحد و یک عصاره واحدی از این استخراج بکنید، اون مفهوم حی هست. برای عرب زبان ها همه این مفاهیم جنبی بر حسب جمله‌ای که گفته میشه، حالتی که گفته میشه، تاریخ و شرایطی که گفته میشه، موقعیتی که این واژه به کار میره، برای اونها کاملا مفهومش مشخصه. ولی برای کسی که زبان عربی رو میخواد به زبان دیگری ترجمه کنه، تمام این مفاهیمی که ظاهرا هم با هم مغایر به نظر میرسه، برای غیر عرب زبان لازم است که بداند که انحصار معنی ندارد، که حیات فقط معنی زندگی داشته باشد. همه اونها را هم که گفتیم میتواند که دارای این مفهوم باشد. حالا چرا من این عرایض رو انقدر تأکید میکنم روش؟ به خاطر اینکه این توجهی که ما از زبان فارسی با خودمون به زبان عربی حمل میکنیم و اینها قابل حمل نیست و کار درستی نیست، که آقا یک لغت یکی دو معنی داره دیگه. یه یک لغت که 50 تا 60 تا معنی نداره، ولی این طور هست. مثلا ما واژه ضربه در زبان عربی رو 58 بار این واژه در قرآن آمده و 34 معنی کاملا مختلف داره که اصلا با هم تطبیق نمی کنن. همه اونها البته با ضربه شروع میشه، ولی ضربه ای که به خاطر ایجاد فاصله است، ضربه ای که به خاطر برطرف کردن فاصله است، ضربه‌ای که باعث جدایی میشه، ضربه‌ای که باعث وصال و اتصال و پیوند میشه، و چندین سی معنای دیگری که معنای اصابت کردن، معنای قدم زدن، معنای راه رفتن، معنای اندازه گرفتن، معنای ترتیب و تنظیم یک امر رو دادن، و مفاهیم دیگری که به موقع خودش به تشریح بیان خواهم کرد. علت این که من در این آموزش ها تصور میکنم که بیننده، درست است که همه این واژه ها رو شما به یاد نمی آورید، ولی یک چیزی رو به یاد می آورید که حی به معنای زنده فقط یک معنا نمی دهد، یا فقط دو معنا نمی دهد، که یکی معنای شرم و حیا بدهد و یکی معنای زندگی و زندگانی بدهد. لااقل اگر هم به یاد نیاورید، میفهمید که یا در خاطر شما باقی میمانه که حیات در زبان عربی 20 یا 22 معنای مختلف دارد. فقط این تعداد رو شما اگر در ذهنتون بسپارید، از معنی کردن اشتباهی قرآن نجات پیدا میکنید. مثل اینکه اگر ما میفهمیدیم، البته کسانی که خواب هستن ممکن است که با این فریادها بیدار بشوند،
ولی اکثریت بزرگانی که خواب نیستند و خودشون رو به خواب میزنند، اونها هرگز از خواب بیدار نخواهند، چون خواب نرفتند. اونهایی که میگویند در قرآن آمده که زن رو باید کتک زد، به هر قیمتی شما با اونها صحبت بکنید، نتیجتاً پایان کار به این میرسد که زن باید کتک بخورد. خب با اونها ما حرفی نداریم، ولی برای کسانی که میخواهند به حقیقت راه پیدا بکنند و مفهوم واقعی قرآن رو درک بکنند، ما موظف هستیم که برای اونها این توضیح رو بدهیم. غرض این که اگر ما مفاهیم قرآنی، ریشه های لغات قرآنی رو تشریح کنیم، لااقل بیننده وقتی به اون آیه میخوره که ضربه وارد کنید یا ضرب کنید یا ضربه بزنید یا فعل ضرب به کار برده رابطه زن و مرد، اگر ما به 34 معنای ضرب فقط در ذهنمون شماره اینها رو داشته باشیم، این تردید در ما به وجود میاد که شاید که ما به یکی از اون معانی دیگه باید مراجعه بکنیم. ولی از اول به ما گفتن ضرب یعنی کتک زدن. پس ضرب موسیقی چی میشه؟ ضرب راه رفتن چی میشه؟ ضرب اندازه گیری چی میشه؟ ضرب فرار چی میشه؟ ضرب قرار چی میشه؟ اونها رو تمام نادیده میگیرن و میگوین اینها بازی با کلمات، به من بازی با لغات. هیچ کدام اینها در قرآن نیست. میگن بشینید بخوانیم، 58 آیه در قرآن هست، فرض کنید هر آیه 3-4 دقیقه طول میکشه، 2-3 ساعت وقت بگذارید بشینیم این آیه ها رو بخوانیم، ببینیم که ضرب در اینها چه معنایی میده. میگن ما وقت این کارها رو هم نداریم، فقط وقت این رو داریم که بگیم ضرب یک معنا میده، اون هم کتک زدن، و نه کتک زدن به هر چیزی، به هر حیوانی یا مرد یا کسی دیگر، فقط کتک زدن به زن در قرآن ضرب معنی میدهد، لا غیر. همین است و جز این نیست. به این خاطر که بیننده با این بازار ترجمه که مواجه است، ممکن است که دچار اشتباه بشود و ندانسته در دام ترجمه های سیاسی و حمله های سیاسی به دین اسیر بشود، اگر بیننده از قبل بداند که این واژه چندین معنای متنوع دارد، ممکن است که در جستجوگری او نسبت به فهم و درک و معرفت به واقعیت مفهوم یک عبارت در یک عبارتی دیگر بیشتر دقت بکند و بیشتر احساس مسئولیت بکند. قصد من فقط همین است. موتا که به نام موت از اون اسم میبریم، در زبان عربی به معنای مردن، فوت کردن، عبور کردن. موتا یکی از مفاهیم بسیار غالبش عبور کردن و رد شدن هست، گذشتن از چیزی هست، از مرحله‌ای به مرحله‌ای متحول شدن است. رد شدن در واقع از خاک موت نام دارد و منقرض شدن، به پایان رسیدن، پریشان شدن و محروم شدن، بی بهره شدن از حیات، از زندگی و از جاندار، جان داشتن، از جاندار بودن محروم شدن و بی بهره شدن موت نام داره. به طور کلی محرومیت و بی بهره بودن و یا بی بهره شدن از احساس، از عاطفه، از شعور، از ادراک و از حرکت و از گفتار موت نام داره. یعنی وقتی میگوییم که موت معنی این هست که کسی اگر احساس خودش رو از دست بده، میگیم احساسش مرده، یا عاطفش مرده، یا شعور او مرده، یا ادراک او مرده، یا گویایی او مرده، یا حرکت او مرده. مرگ و موت رو به این حواس و به این اهرم ها هم اشاره می کنند. همینطور موت معنی خوابیدن می دهد در زبان عربی و مفهوم غالب اون بدون حیات و بدون جان داشتن، یعنی جانداری که فاقد جان می شود تبدیل به موت می شود، تبدیل به میته می شود. زمین خشک و بی حاصل شدن رو هم موت می گویند و
زمین مرده میگوین در واقع، بدون اینکه عنوان زمین رو به کار ببرن میگوین مرده هستین. متوقف شدن و ایستادن و مسدود شدن و محروم شدن هم مردن نام داره. از بین رفتن، پوسیدن، نیست شدن، فقیر و ناچیز و بی‌بهره شدن. همینطور معنی متمرد و سرکش و نافرمان و اسیانگر شدن که این کاملا با مفاهیم دیگر هیچ شباهتی نداره. و اگر بخوایم بگوییم که مود چند معنا داره، میگوییم که در گروه بندی دو گروه معنا میده که هر دو گروه بیان شد. فقدان جان و فقدان روح موت نامیده میشه. موت به معنای محرومیت و فقدان حیات و همچنین ناچیز شدن و خارج از ترکیب شدن و وارد و محکوم به تجزیه شدن و سقوط خاصیت ارزش‌های ترکیبی به وجود آمدن. یعنی وقتی که یک شیء، یک جسمی در اثر ترکیب ذرات دارای یک خاصیتی میشه، وقتی این ذرات تجزیه میشه و از هم جدا میشه و اون خاصیت از بین میره، در اصطلاح گفته میشود که این به موت یا به حالت مرگ یا به حالت نیستی، نه نیستی مطلق بلکه نیستی نسبت به هستی خاصیتی که وجود داشته. مثلا فرض بفرمایید که اگر یک حیوانی که جاندار است به لحاظ از بین رفتن جان او تبدیل به میته می شود، تبدیل به جسم بی جان می شود، به این می گویند مرده یا به این می گویند میته، به این خاطر که اون جان دیگه در او وجود نداره. جان چطور وجودش رو از دست می ده؟ چون جان غیر از روح و روان است. جان خاصیت و پایه مادی داره، یعنی اجسام جوری با هم ترکیب میشن که جان تولید میکنند و اون جان وقتی از بین میره یعنی تجزیه شده این عوامل متشکله جان و به اون موت میگویند. در این آیه، آیه شماره 154 میگوید لا تقولو، نگویید لمن، برای کسانی که یقتلو فی سبیل الله اموات، به کسانی که به قتل میرسند در سبیل الله اموات نگویید، بل احیاون، بلکه به اونها زندگان بگویید، مردگان نگویید. ولیکن لا تشعرون، بلی میگوید که ادراک و در واقع درک تو، شعور تو به این حد نمیرسه. در این آیه میگوید کسانی که در جهت امر خدا، قبول تعهد خدا، انجام مسئولیت به خدا، در مسیر رسیدن به خدا، در موجب شدن حمل بار پیام خدا، در راه حمل بار پیام خدا و به دوش کشیدن بار امانت خدا، در سفر به سوی سلام و به سوی خدا، در سفر به کوی صلات و در مسیر دستیابی و توکل و توسل و اتکا به دو موضوع امر خدا و تعهد به خدا، در این مسیر و به این لحاظ به قتل میرسند و متوقف میشوند و قالب تهی می کنند و کشته می شوند، این کشتگان را مردگان منظور نکنید. این مفهوم نسبتاً معین و مرتب این آیه است. کسانی که در راه رسیدن به خدا، یعنی رسیدن به اطاعت از آیات و احکام خدا، ببینید ما هر وقتی که اسم خدا رو میاریم بایستی که توضیح بدهیم که منظور ما از خدا چیست یا منظور قرآن از خدا چیست. راه خدا، خدا راه ندارد. یعنی چه راه خدا؟
کدام خدا؟ اصلا مفهوم راه رو که گفتیم، ولی کدام خدا؟ ما راه رو الان میشناسیم ولی خدا رو نمیشناسیم. که راه خدا، خدا باید یه موجودیتی داشته باشد. ما چطور به خدا دسترسی پیدا میکنیم که بفهمیم این راه راه خداست؟ تابلوی در این کار هست مگه؟ یا اعلام میکنه خدا خودش که این راه من است؟ ما از کجا میدانیم که راه اوست؟ مگر اینکه راه قرآن باشد، یعنی خدا در واقع در اینجا باید ترجمه بشود به کلام خدا. کسانی که در راه اطاعت و تطبیق با کلام خدا، کسانی که در راه اطاعت و تطبیق با کلام خدا، کلام خدا رو کجا پیدا میکنیم؟ کلام خدا رو در قرآن پیدا میکنیم برای کسانی که مسلمان قرآنی هستن. کسانی که برای اطاعت از کلام خدا، نه برای تحمیل کلام خدا. ما هیچ وقتی در هیچ جنگی و در هیچ مبارزه‌ای حق نداریم که کلام خدا رو تحمیل کنیم، ولی ما حق داریم که کلام خدا رو اگر با قانون اون مملکت جور باشه اطاعت کنیم. مثلا اگر خدا میگوید که شما به فقیر کمک کنید، این با قانون هیچ مملکتی مغایرت نداره. این است که بر ما حکم واجب است که امر خدا رو اطاعت بکنیم. حالا اگر در مسیر اطاعت امر خدا، در جایی که ما سبیل الله هستیم، در سبیل خدا هستیم، سبیل الله یعنی راهی که به طرف خدا میره. این راه که نمیتواند که یک راه مکانیکی یا راه مادی باشد. راه به مفهوم متشابهات در اینجا آمده و سبیل به معنای علت و دلیل و موجب و لحاظ معنی میشه. که کسانی که در علت خدا، در طریق علی خدا و برای اثبات یک امر و برای انجام یک امر، که خدا رو در اینجا باید به قرآن معنی کنیم، سبیل رو هم به صراط معنی بکنیم. سبیل الله یعنی صراط قرآن، صراط مستقیم. اون چیزی رو که در قرآن به نام صراط مستقیم ازش اسم میبره، همین سبیل است که در اینجا گفته میشه. و کسانی که به علت اطاعت از خدا، برای اینکه علت خدایی در کار اینها است، یعنی اطاعت از خدا موجب شده که اینها به قتل برسن. فرض بفرمایید که در صدر اسلام، وقتی که پیامبر اسلام در مقابل کفار و در مقابل مشرکین بیشتر میایسته و به اونها میگوید که من یک مأموریتی پیدا کردم، یک وحی به من رسیده، و میپرسن خب این وحی چه گفته به شما؟ میگه خدا یکتا رو بپرستیم. خب میان تا اینجا که اشکال نداره، حالا خدا کمتر میشه راحت‌تر هم میشیم، حالا 360 بت باید تو این بتکده بگذاریم، یک دونه بت میذاریم تمام میشه. دیگه چی گفته خدا؟ حرفم میزنه؟ بله. چه گفته؟ اینها رو گفته، اینو گفته، اینو گفته. یکی از این چیزهایی که خدا گفته خیلی چیز بدی بوده، به یک حکومت فئودالی که مالک مردم بودن دیگه، اسب، گاو، الاغ، آدم، مرد، زن، گندم، جو، گوساله، بز، همه اینها در یک ظرف جا داره و اینها مملوکن. اون کسی که حاکمه مالک اینهاست. به این حکومت میگیم حکومت فئودالیته. حکومت فئودالیته فقط لزوما این نیست که حکومتی باشه که مالکی کشاورزی رو مالک باشه. هر حاکمی که حکومت او بر مبنای مالکیت او باشه فئودال محسوب میشه. در تعریف کلی فئودال های زمان پیامبر اسلام میپرسن از او که دیگه چه پیامی آورده ای؟ میگوید یک پیامی آوردن، پیام عدالت است. یه در اون پیام میگوید که همه مردم دارای حقوق برابر هستند و حق هیچ کس از هیچ کس بیشتر نیست. مرد و زن، کودک و بزرگ، پیر و جوان، همه اینها در شرایط مساوی حقوق مساوی باید داشته باشند. در شرایط غیر مساوی حقوق برابر با شرایط اونها باید باشه. خب این پیام، و میگوید پیامبر که من مجبور هستم که از این پیام اطاعت بکنم.
برای اینکه در قرآن دستور داده است که کونوا قوامون به قسط، باشید برقرار کنندگان و برپاداران عدالت اجتماعی. اونها به محض اینکه این رو میشنوند میگویند که ما باید شر این شخص رو بکنیم، یک جوری یا بکشیم یا وحشت کند یا فرار کند، که نتیجتا هم پیامبر با ابوبکر فرار میکنند دیگه. به لحاظ اینکه جان اونها در خطر بود، چه گفته بود؟ گفته بود که بایستی که فی سبیل الله عمل کنیم، یعنی موجب این دستوری که پیامبر دریافت کرده بود این بود که در جامعه‌ای که ظلم بر اون جامعه حاکم بود، مالک بشر بر اون جامعه حاکم بود، یک کسی آمده میگه انسان مالک پذیر نیست، انسان نمیتواند مالک بپذیرد، مملوک نمیشود انسان و انسان رو نمیشود به عنوان رعیت محسوب بکنند، انسان رو نمیشود که برده داشت، انسان رو نمیشود که خرید و فروش کرد روی انسان. این آیه های قرآن هست. حالا بیرون چه میکردن؟ برده میخریدن، نمیفروختن؟ من نبودم در اونجا، اما من در این قرآن که اعتقاد من است میبینم که بردهداری تحت هیچ عنوان دیده نمیشود. در یکی از برنامه ها ما میکروفون رو باز خواهیم کرد و اصلا در همین مورد صحبت میکنیم، میگوییم و میشنویم که ببینیم رابطه قرآن با بردهداری چگونه است. اما تا اون زمان، در اینجا قرآن میگوید کسانی که فی سبیل الله به قتل میرسند، در راه در واقع تثبیت امر خدا و در راه اطاعت از امر خدا، نه اینکه به دیگری بگوید که تو چه بکن چه نکن، بر دیگری هیچ حکمی و زوری ندارد، ولی باید این حق رو داشته باشد که از آزادی بیان برای تعلیم استفاده کند، بگوید نظر من و نظر خدای من این است، عدالت است، تأمین عدالت است، استقرار عدالت است و عدالت باید چنین باشد و من برای خودم عدالت رو رعایت میکنم، در خانواده خودم رعایت میکنم، با پدر مادرم رعایت میکنم. حالا اگر که در این کار دیگران به او گفتن تو حق اطاعت از این آیه رو نداری، نباید تو عدالت برقرار کنی، باید ظلم کنی، اصلا صحبت عدالت رو هم نکن، مردم میشنوند پر رو میشوند، این رعیت های ما هم از فردا هوایی میشوند، در این حالت شخص در سبیل الله قرار گرفته، موجب اطاعت خدا شده و موجب می شود که دیگران هم از خدا اطاعت بکنند، بنابراین جان او در مخاطره قرار می گیره. می گوید اگر در این حالت این شخص به قتل برسد، مثل اینکه می خواستند پیامبر را به قتل برسانند، می گوید اگر در این حالت قرار گرفتی و اگر کشته شدی، به دیگران می گوید که اگر کسی که کشته شده، نه کسی که مرده، کسی که به قتل رسیده، یک نفر او رو کشته و علت کشته شدنش این بوده است که در سبیل الله قدم بر می داشت، یعنی موجب و علت کشته شدنش الله بوده و اعتقاد به الله بوده و باور به الله بوده و اطاعت از آیات الله بوده، به این لحاظ سبیل به اون معنا معنی می دهد که سبیل باعث شده، سبیل الله، راه الله، موجب و دلیل الله باعث شده که شخص به قتل برسد. میگوید اگر چنین حالتی اتفاق افتاد، این کسی که به قتل رسیده مقتول است، اما میته نیست، میت نیست و جز به اموات محسوب نمیشه، بلکه این حی زنده است و جزء احیا، جزء زندگان محسوب میشه. حالا میگوید که این کار بسیار مشکل است، فهم این موضوع و درک این موضوع، موضوع آسانی نیست. از قبل قرآن اخطار میدهد که مراقب باشید که این امر ساده ای نیست که شما یک نفری که به هر حال مقتول شده، یعنی مرده، اما میگه نه مرده، و یک مفاهیم جدیدی از مرگ و زندگی در این آیه بر اساس مطالعه دقیق این حاصل میشه که با بقیه آیات قرآن هم تطبیق میکنه، که هر کسی که مقتول میشود مرده محسوب نمیشود، و در واقع یک سری مفاهیم جدید قرآن وضع میکند برای حیات و برای ممات،
برای مرده و برای زنده. که چه کسی رو قرآن زنده میگوید، چه کسی رو مرده میگوید. و این برای این خاطر بود که من قبل از اینکه شروع کنم این آیه رو، مفاهیم نسبتاً گسترده حی رو، حی هی جیمی و یای مشدد، که این واژه رو در قالب جزئیات تا حدودی، خیلی هم پیش نرفتم البته، تا جزئیاتی ذکر کردم، به خاطر این است که ما هم ممات رو بایستی که تشخیص بدهیم، هم حیات رو تشخیص بدهیم، چون در مقابل هر دوی اینها احکامی دیگری در قرآن است که باید مفهوم صحیح حیات برداشته بشود تا با قوانین دیگر قرآن تطبیق کند. و اگر ما حیات رو به معنای همین حیات جسمانی تلقی کنیم و یا ممات رو به عنوان ممات جسمانی تلقی کنیم و از بقیه مفاهیم حیات و ممات غافل بمانیم، این آیه نمیتواند که مفهومی رو منتشر بکند و نمیتواند بازده منطقی داشته باشد که ما وقتی نگاه میکنیم به این آیه بگیم چی یاد گرفتیم از این آیه. خیلی خوب، کسانی که در راه خدا مردن نمردن، اگر فقط مفهوم این باشد خب نمرده باشد، این همه آدم زنده، یکیش هم در راه خدا مرده، حالا مرده دو مرتبه لابود زنده شده یا اصلا زنده بوده، یا اصلا به ما چه مربوطه، ما چه دستگیرمون خواهد شد از این کسی که در جنگ مرده ولی نمرده. بعد هم که میگوید این موضوع مشکل است، پس رها کنیم اینو دیگه، بریم سر یه آیه دیگه. اما با مطالعه دقیق تر این آیه متوجه میشیم که اولا حیات معنی دیگری دارد در اینجا، ممات معنی دیگری دارد، و بعد وقتی که اینها رو بررسی میکنیم موضوع اهمیت این آیه بیشتر و بیشتر برای ما روشن میشود. در این آیه میگوید کسانی که در جهت امر خدا و قبول تعهد خدا و انجام مسئولیت به خدا در مسیر رسیدن به خدا و برای اطاعت از خدا و به موجب اطاعت از خدا و به لحاظ حمل باری که اون بار پیام خداست و برای تعلیم و برای امر به معروف و برای به دوش کشیدن بار امانت حضرت حق در سفر به سوی سلام و سلامت، در سفر به سوی صلات، در مسیر دستیابی و توکل و توسل و اتکا به امر خدا و قبول و اتکا به تعهد خدا و قبول وفاداری خدا در این راه و به این علتها به قتل میرسند و متوقف میشوند و قالب تهی میکنند و کشته میشوند. این کشتگان رو مردگان و اموات منظور نکنید. کسانی که در راه رسیدن به خدا، یعنی رسیدن به اطاعت از آیات و احکام خدا، ما نمیتوانیم از خدا اطاعت بکنیم مگر اینکه از آیات خدا اطاعت بکنیم. راه دیگری ما برای اطاعت از خدا نداریم. ما چطور به خدا میرسیم؟ خدا کجاست که ما به او میرسیم؟ مگر ما به خدا نرسیده ایم؟ مگر ما از خدا فاصله داریم؟ چطور ما به خدا میرسیم؟ خدا رو کجا میبینیم که ما بتوانیم به خدا برسیم؟ مگر اینکه ما به اطاعت از خدا برسیم؟ مگر اینکه ما به آیات کلامی خدا برسیم؟ مگر اینکه ما با احکام خدا آشنا بشویم؟ کسانی که در راه رسیدن به خدا، یعنی رسیدن به اطاعت از آیات و احکام خدا، توسط دیگران کشته میشوند، ایشان در این راه میته و مرده و پوسیده و تمام شده و نابود شده و از دست رفته تلقی نمیشوند و به آن صورت فراموش شده و بیخاصیت و از دست رفته نیستند. کسانی را که خدا و اطاعت از خدا دلیل و سبب و علت و لحاظ حرکت آنها
در مسیر و سبیل خداست، در صورتی که به قتل رسیدند و ایشان را جزء اموات و از دست رفتگان و نابود شدگان محسوب و منظور ندارید. این بخش از برنامه در اینجا به علت اتمام وقت به پایان میرسد. فرد فرد شما بزرگان را به خدای بزرگ می سپارم. از طول کلام پوزش می خواهم. تا نشستی دیگر همه شما رو خدای بزرگ می سپارم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.